اما ما نمیدونیم در زبان تاجیکی ما آن را روزه کشاییدن یا روزه شکستن میگوییم. اگر شما میدونید اون را در کامنتر نویسید و ما میبینیم که کدام وریانت این درست است، روزه کشاییدن یا که روزه شکستن. سلام دوستان، در این درس شما 10 کلمه عید رمضان را می‌آموزید. این 10 کلمه است که شما به این کلمه ها درباره رمضان تماما گپ زدن نمیتوانید و اگر این 10 کلمه را دانید شما با دلخواه آدم درباره رمضان گپ زدن میتوانید و دیگران را نیز عید صحبت رمضان فهمیده میتوانید. سلام دوستان، من صدیق و این زبان آموز است. در این کانال ما با شما هر هفته روزهای دوشنبه یک ویدیو درس نو تشکیل میکنیم و شما را زبان انگلیسی میآموزیم. در این هفته ما تصمیم گرفتیم که عید 10 کلمه های اصلا مهم عید رمضان یک درس تشکیل کنیم و 10 کلمه اصلا مهم درباره رمضان با زبان آموز. برای از دیگر درس های ما به خبر نماندن این صفحه ما را لایک کنید و در یوتیوب با کانال ما همراه شوید و فراموش نسازید زنگوله را پخش کنید، زیرا این زنگوله به شما امکانیت میدهد که عید ویدیوهای نو ما شما خبردار شوید. کلمه یکم عید رمضان فاست است. فاست تیز نه، فاست بلکه فاست در زبان تاجیکی همچون روزه ترجمه می شود. یعنی فاست روزه گرفتن، روزه داشتن. مثلا we fast during Ramadan from dawn till dusk. ما در رمضان از صبح صادق تا نماز شام روزه می داریم. یا اینکه مثال دیگر right now I'm fasting. من خود حاضر روزه دارم. یا اینکه he is fasting. وای روزه دار است. he fasts each year. وای هر سال روزه می گیرد. و امثال اینها. خلاصه کلمه fast این روزه گرفتن است. کلمه یکم. و کلمه دوم dawn است. dawn این صبح صادق ترجمه می شود، یعنی طلوع آفتاب، یا که sunrise. ما صبح صادق میگوییم یا که ایوسری. we fast from dawn till dusk. ما از صبح صادق from dawn till dusk روزه میگیریم. مثلا in Ramadan Muslims have fast and don't eat and drink starting from dawn. در رمضان مسلمان ها از صبح صادق خوردن و شومیدن رو بس میکنن، یعنی آنها هیچ چیز نمیخورن، آنها روزه میدارن. کلمه سوم داسک این نشستن آفتاب است، بیگاه است، یا اینکه افطار. سینونیم کلمه داسک این سانست است، یعنی نشستن آفتاب و همون لحظه ای که مسلمان ها یا که آدمان روزه‌دار روزه خود رو میکشند، یعنی روزه خود رو میشکنند و روزه رو میخورند. مثلا we break our fast at dusk. ما روزه خود رو در نماز شام میشکنیم. و چگونه که الان که شما فهمیدید break fast کلمه چهارمی ما است، یعنی break fast روزه رو شکستن یا که روزه رو گشودن. break fast نهاری نیست. این break fast یعنی شکستن روزه ترجمه میشه. در زبان انگلیسی روزه رو شکستن اون رو ترجمه کردن. مثلا all Muslims are encouraged to break their fasts with dates. همه مسلمان ها هوسمند شدن یا نصیحت کرده شدند که روزه هایشان را با خرما کشایند، روزه هایشان را با خرما شکنند. دیتس این خرما است، خرمای عربی که ما اساساً در رمضان خریداری میکنیم. کلمه پنجم obligatory در ترجمه تاجیکی موافق فرهنگ انگلیسی تاجیکی همچون فرض، واجب، اجباری و ضروری ترجمه می شود. مثلا fasting during Ramadan is obligatory to all Muslims except sick ones, travelers and pregnant women. روزه داشتن در ماه شریف رمضان برای همه مسلمان ها فرض است. به غیر از آدمان بیمار، مسافران و زنان حامله. مثال دیگر praying a lot and reciting Quran is also obligatory in Ramadan. یعنی نماز زیاد گذاشتن، عبادت زیاد کردن و تلاوت قرآن هم در رمضان این ضروری است، این واجب است. یعنی آنها مسلمان ها باید زیادتر قرآن خوانند و نماز زیاد گذارند در این ماه. کلمه نوبتی یا کلمه ششم reciting یعنی تلاوت کردن است. در رمضان عادتاً در تراویح اکثریت
کوشش میکنند که ختم کنند و هر یک شب یک پاره قرآن رو تلاوت میکنند خوریا، یا اینکه مردم خودشون از پیش خود تا آخر ماه کوشش میکنند یک مرتبه یا اینکه 2 مرتبه قرآن رو تلاوت کرده ختم کنند. و این تلاوت کردن در زبان انگلیسی همچون ریسایتینگ ترجمه میشود. مثلا mostly Muslims recite Quran and complete it during the Ramadan. اکثریت مسلمان ها در ماه شریف رمضان قرآن رو تلاوت کردن اون رو ختم میکنند. Muslims pray every night and reciting one chapter of Quran until it is completed. مسلمان ها در رمضان هر شب نماز میگذارند و هر یک پاره آن را میخوانند تا اینکه در آخر آن را تمام کنند، یعنی یک ختم کنند. کلمه هفتم و هشتم واحد رمضان این thirsty و hunger میباشد. thirsty در زبان تاجیکی همچون تشنگی ترجمه میشود یا اینکه تشنه و hunger گرسنگی. این اون کلمه های است اکثریت در دوام روزه داشتنشان را تکرار میکنند. I'm very thirsty، من بسیار تشنه شدم. اینکه I'm not hungry، من گرسنه نیستم، but I'm very thirsty، من بسیار تشنه موندم و امثال اینها. مثلا I was so thirsty that I almost break my fast today. امروز من اونقدر تشنه بودم که قریب که روزه خود را شکنم. یا اینکه مثال دیگر I wasn't so hungry as I was thirsty today. من اونقدر گرسنه نبودم اونچنانی که تشنه موندم امروز. کلمه نهم pray، عبادت کردن یا اینکه نماز گذاشتن. pray همچون عبادت کردن و نماز گذاشتن ترجمه می شود. مثلا we must pray a lot during the Ramadan because in this month we can earn extra good deeds. ما باید در رمضان عبادت زیاد کنیم، یعنی نماز زیاد خوانیم برای آن که در این ماه ما ثواب بیشتر گرفته میتوانیم. charity، این کلمه اخرانی ما است برای امروز. کلمه دهم charity و charity همچون خیر سخاوت ترجمه می شود. Ramadan is a time for charity, self-discipline and purity. رمضان ماه خیر و سخاوت است، خود دورکنی است و تازگی است و پاکیزگی است. یا اینکه charity you can do a lot of charity during the Ramadan in order to earn good deeds. شما باید در رمضان خیر و سخاوت زیاد کنید که ثواب زیادتر گیرید. و دوستان بازم این 10 کلمه 2 کلمه دیگر بونوس یعنی good deeds و sins است. یعنی good deeds در زبان تاجیکی همچون ثواب یا کاری خیر ترجمه می شود که ما همگی کوشش میکنیم برای گرفتن good deeds. و کلمه دیگر sins این گناه است که ما از آن کنار جویی میکنیم و از آن میگریزیم. این بود دوستان درس زبان آموز و 10 کلمه عید رمضان. لایک را فراموش نکنید و در کامنتر نویسید کدام کلمه برای شما نو بود یا کدام کلمه را شما میدونستید. این بود زبان آموز. Do good deeds and avoid sins as much as you can. شما میتوانید ترجمه این جمله را در کامنتر نویسید. تا درس‌های دیگر بای.